به نام خدا خدمت شما همراهان عزیز و دوست داشتنی. امروز برای نصب برنامه هدیفای و وصل کردن کانگفینگ روی برنامه هستیم تا آموزشش رو خدمت شما ارائه دهیم. ابتدا برنامه هدیفای داخل مرورگر گوگلتون سرچ میکنید. بعد از بالا آمدن مرورگر این به سایت گیت هاب مراجعه میکنید. کسایی که سیستم عامل اندروید، ویندوز، مک و لینوکس دارن از این قسمت میتونن دانلود کنن. ما چون برنامه‌مون اندروید هست از این قسمت برنامه رو دانلود میکنیم. خب تایم برنامه رو جلوتر بردیم تا شما اذیت نشید. برنامه نصب میکنید. خب برنامه که نصب شد بازش میکنید. برنامه یه همچین محیطی دارم. به اینجا که رسیدین تقریبا کارتون تمام شده و با زدن گزینه افزودن پروفایل جدید از این قسمت اسکن کد QR کد و افزودن کلیپ بود. این قسمت براتون یه صفحه سفید میاد. این گوشه عکس دوربین هست. اینجا این رو زده و دسترسی های برنامه رو بهش میدین تا برنامه شروع به کار کنه و کانگفینگی که از ما دریافت میکنید و اینجا وارد میکنید.